دختر من دیروز داشته با بچه‌ها تو کوچه بازی میکرده. آقا پسر شما با سنگ زده سرشو شکونده. سر من زده؟ بله. چرا باید بزنه؟ مثل اینکه دعواشون شده. بعد خودت بگو بابا چی شده. من داشتم با دوچرخه‌ام از تو کوچه رد می‌شدم. امیر حسین توپشو پرت کرد سمت دوچرخه من. بهش گفتم چرا میزنی؟ گفت اومدی اینجا فوتبال ما رو خراب کنی. منم توپشو شوت کردم. رفت زیر ماشین. اونم که سنگ برداشت زد تو سرم. خب شما نباید توپشو شوت میکردی. فکر کنم متوجه نشدین. میگم زده سرشو شکونده. شکونده که شکونده. میخوای سر خودت هم مثل سر این بشکنم؟ آقا من برای دعوا نیومدم اینجا. برای چی اومدی؟ به بچت بگو بیاد پایین حداقل معذرت خواهی کنه. اون باباشم معذرت خواهی نمیکنه، چه برسه به تو. من میتونستم برم کلانتری شکایت کنم. برو بکن. وجودشو نداری، چون منو میشناسی، داییاشو میشناسی، میدونی اگه بری پیگیرتم دنبالتم گیرت میارم. برو میگم. آخه قیافتم به شهر میخوره. بودم اینا بابا خوب کار کردی نزدیشون. سر منم موقع چیزی نشده. کجا میری؟ ببخشید یه لحظه. باز که تویی. من فقط می‌خواستم آقا پسرتون بیاد یه عذرخواهی ساده کنه. فکر نمی‌کنم چیزی ازش کم می‌شد، ولی شما خودتون نخواستین. ببخشید نمی‌خواستم اینجوری شه. رفت تو تباهی معلق بی فردا، من نشستم پشت عرابه مرگم، شلاقم از جنس آتیش، شاده ها پر از